اگر برای دنیا ارزش قائلی، برای آخرت هم باید ارزش قائل باشی. چون کسی که برای دنیای تو ارزش قائل شده اون اللهه. الله برای دنیای تو ارزش قائل شده، چرا برای آخرت خودت ارزش قائل نمیشی؟ فقط برای دنیا که الله هم ارزش قائل شده. آیه قرآنه ولا تنس نصیبک من الدنیا، نصیب تو از دنیا فراموش نکن. من یه محاسبه میکنم، خودت جواب بده. فرهنگ دینی رو وسیع اونطوری که خدا گسترده و وسیع معرفی کرده اونطوری برداشت بکنید. دین را و دینداری را و عبادت را در نماز و اعمالی که مرتبط به آخرت قرار ندیم. امروزه تا گفتیم دینداری و دین، ذهن ما میره رو اعمالی که صرفاً به درد جهان و آخرت میخوره دیگه. دنیا وقتی گفتیم عبادت، ذهن ما فقط میره داخل مسجد و تو 4 رکعت نماز. پیامبر صلی الله علیه وسلم میفرمایند اگر مسلمانی 5 تا نماز فرضش رو درست کامل بخونه، اگر نماز نفل هم نخونه بهشتیه. 5 تا نماز فرضش رو درست بخونه، کامل ادا بکنه، سر وقت ادا بکنه، بهشتیه. 5 تا نماز خوب اگر بخونید، 5 تا 10 دقیقه 50 دقیقه بیشتر نیست. کامل ترین نماز 4 رکعتی با جماعت بخونید بیشتر از 10 دقیقه وقت نمیگیره. بعضی جاها 2 دقیقه و نیم 4 رکعت نماز با جماعت. حالا ما میگیم 10 دقیقه، 5 تا 10 دقیقه 50 دقیقه. شبانه روز چند ساعته؟ 24 ساعته. یعنی 5 تا نماز خوب خوندید، حالا تو 50 دقیقه عبادت کردید. اگر عبادت همه نماز باشه 23 ساعت و 10 دقیقه دیگه وقت اضافی دارید. عبادت هم که نماز تنهاست، روزه که سالی 1 باره، حج که استطاعت مالی لازم داره، زکات هم که باید طول داشته باشید به نصاب برسه، فقط همین نمازه، اونم 50 دقیقه. 23 ساعت و 10 دقیقه تو وقت اضافی دارید. باید چه کار کنید؟ اگر ورزش عبادت نباشه، اگر تفریح سالم عبادت نباشه، اگر حرفه و فن عبادت نباشه، اگر اقتصاد و تجارت عبادت نباشه، اگر دید و بازدید و صله رحم کردن عبادت نباشه، اگر هنر عبادت نباشه. علما کتاب نوشتن جلوه های هنری در قرآن. اگر کامپیوتر یاد گرفتن، زبان یاد گرفتن، به دنیای آباد پرداختن، اقتصاد قوی داشتن، فرهنگ قوی داشتن، هنر قوی داشته باشن، اینها عبادت نباشه، پس نماز تو 50 دقیقه، 23 ساعت و 10 دقیقه تو نمیدونی چه کار بکنید. در نتیجه چون که فکر میکنیم عبادت فقط نمازه، زنها از بعد از نماز عصر تو کوچه ها و پارک ها و خیابان ها همچون دارن میچرخن، نمیدونن چه کار کنن. یا دم در نشستن، فقط ماشینا رو دارن میشمارن چند تا ماشین رد شد. سر وقتش که رسید نمازش هم میخونه. در نتیجه خیلی از دیندارها هم متاسفانه، خیلی از دوستان داریم در تجارت فعاله، تا چند روز تشکیل شد یا رفت همراه یک گروهی برای خودش یک لباس جدیدی درست کرد، کم کم نسبت به تجارت و اقتصاد و بازار ضعیف میشه. میگه بازار جای شیاطینه، من از بازار فاصله میگیرم. نه، بازار جای فرشتگانه به نظر من. تجاری که مدرسه دینی عوض دارن هزینه میدن، مدرسه دینی بندر عباس، مدرسه درست میکنن، مجتمعات فرهنگی ورزشی، کتابخانه، سالن اجتماعات و چیزها، مکتبخانه ها، دار و تحفیظ ها درست میکنن، همه تو بازار پایگاهشونه. علمای ما همونطوری که یک طلبه خوب تربیت میکنن، باید یک بازاری جوان خوبم تربیت بکنن. اگر بازار در اختیار دین باشد، اگر ورزش در اختیار دین باشد، اگر هنر در اختیار دین باشد، من به جوانا میگم که به هنر بپردازید. خطاطی، نقاشی، طراحی. مصحف صفحه اولش نوشته خطاطی طه عثمان. آدم لذت میبره. این هنر رفته خطاط ماهری شده، تعهد داده که من قرآن کامل را با خط خودم می نویسم. هنر در خدمت دین، در خدمت اخلاق.